سلام، وقت بخیر. با امید صحت و سلامتی هرچی بهتر شما. بازم بنده زبیر در خدمت شما با یک ترک دیگری ایبار از قسمت یا از بخش مایکروسافت اکسل. خب دوستان عزیز، شاید شما به این مشکل برخورده باشین، همچون یک جدول داشته باشیم که ای بدا و وزارات کارت امکان داره داخل ای شیت نافته باشه، ولی زمانی که ما اسکرول میکنیم یا پایینتر مییم بر ما خیلی مشکل میشه که هر معلومات داخل سل مربوط کدام تایتل که در این بالا ما شما هایلایت کردیم میشه. این خیلی ساده دوستان عزیز، بیاین که عمل انجام بدیم.